به نام خدا. سلام. درس 11 گراف. گراف چیه؟ گراف ساده میخوام اینجا تعریفش رو خدمتون بگم. گراف G زوجی مرتب چون V و E است که در آن V مجموعی متناهی و ناتوئی است و E زیر مجموعی از مجموعه همه زیر مجموعه جزوی V. اعضای V رو رأس‌های گراف و اعضای E رو یارهای گراف مینامند. الان اینجا شما یک گراف رو مشاهده میکنید. اگه اسمش G باشه شامل V و E هستش که این Vش شامل گره ها رو باید بنویسیم Z, W, V, X, Y و U که این 6 تا عضو داره به تعداد گره ها و یالهاش هم شامل این اعضاه. مثلا یالی بین Z و W داریم که از این علامت آکولات استفاده میکنیم، یعنی بین Z و W نظم مهم نیست، میتونید جای این دوتا رو عوض کنید چون جهتی نداریم. یالی بین Z و V این یالی بین W و V، بین V و X، بین X و Y، بین X و U، بین Y و U که اعضای این مجموعه هم 7 است. به تعداد یال هامون ما اینجا عضو داریم 1 و 2 و 3 4 5 6 7 عضو داریم. گراف جهتدار. گراف جهتدار G زوجی مرتب چون V و E که در آن V مجموع متناهی و ناتوئی است و E زیر مجموعی از مجموعه همه زوجهای مرتب متشکل از اعضای V، یعنی شبیه گراف ساده ما تعریف میکنیم. یعنی یک گراف جهتدار، باز من اگه اسمش G باشه می نویسم G مساوی با V و E که این V برابر یک مجموعه شامل اعضای A و B و C و D هستش. وقتی که میخوام E رو بنویسم، E رو که مینویسم میگم یالی از بین A و C هستش یا مثلا بین A و E B هستش و اینو توی یه جفت پرانتز باز و بسته گذاشتم. این معنیش اینه که من نمیتونم جای این دوتا رو عوض کنم و این جهت مهمه. یالی بین A و C هستش، یالی بین C و A هستش و یالی هم بین D و B هستش. این هم گراف چی؟ جهت داره که فقط فرقش این پرانتزی بود که ما اینجا گفتیم رعایت کنیم به جای علامتی که ما توی گراف ساده استفاده می‌کنیم. گراف چندگانه، منظورم گراف ساده‌ای بود که بدون جهت. گراف چندگانه چیه؟ این گراف‌ها الان گراف‌های چندگانه‌ن. این بدون جهت، این با جهته. گراف G رو چندگانه میگن اگر برای بعضی A و B های توی مجموع رؤوس که A و B با هم برابر نیستن دو یا چند یال به صورت A و B برای گراف جهتدار یا به این صورت برای گراف بدون جهت وجود داشته باشه. الان اینجا شما میبینید برای A و B شما 2 تا یال داریم، پس این یالی که من اینجا دارم یک یال دوگانه هستش، یا این یالی که اینجا ما داریم یک یال چیه؟ سگانه هستش. پس یال بین B و D این یال سگانه محسوب میشه. تو این شکل الان A و B رو نگاه کنید، چون جهتدار هستش به این صورت من نشون میدم این یال سگانه محسوب میشه. 3 تا یال داریم بینشون. یا بین B و C این یال دوگانه محسوب میشه. اینو شما جواب بدین. بین D و E این یاله چندگانه حساب میشه. درست گفتی؟ دوگانه، چون از D به E ما 2 تا یال داریم. این یاله رو حساب نکنید چون این از E به Dه. پس یال DE این یاله چیه؟ دوگانه هستش. گراف مشاغل چی هست؟ گرافی برای تقسیم مشاغل مختلف بین چند تا شخص. مثلا یک سری افراد اومدن تقاضای شغل دادن و ما میخوایم این شغل ها رو به اون افراد بدیم. این گراف مشاغل یعنی این. نحوه واگذاریمونم از کم متقاضی ترین شغل از اون شروع میکنیم. افرادی که شغل ثابتی رو بعد بهشون دادیم میذاریمشون کنار
بعد بقیه شغل ها رو تقسیم میکنیم. مثلا اینجا شما الان 4 شخص داری و 4 تا شغل. این مثلا نفری به نام A B C D. این هم مثلا شغل اول، شغل دوم، شغل سوم، شغل چهارم. برای این شغله هم A تقاضا داده، هم B هم D. برای این شغله B و D تقاضا دادن. برای این شغله C تقاضا داده، برای این شغله هم C تقاضا داده. تقاضای کم مثلا برای این شغله هست. این شغله رو میدیم به C. بعد اون شخص رو میذاریم کنار و دوباره این کار رو ادامه میدیم. هر شغلی که تقاضای کمتری داره به اون کسی که درخواستش کرده واگذار میکنیم و میریم جلو تا شغل‌ها واگذار بشه. این گراف مشاغل اینجا من مطرح کردم. میخوام کاربردهایی از گراف رو بهتون بگم. خیلی گراف‌های متنوعی رو میشه مثال زد. حالا چند تاشو میگم. مثلا گراف بازه‌ها. گراف بازه‌ها گرافی که رأساش نظیر بازه‌های باز هستش. اگر بین دو بازه اشتراکی بود اون وقت بینشون یال رسم میکنیم. الان اینجا شما 4 تا بازه رو دارید میبینید. من این بازه ها رو میام توی محورم نشون میدم. میگم اگر اینجا 0 باشد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. یک سری بازه های ما اینجا رسم کنیم. آ بازه باز بین 1 و 3 هستش. این آ. ب از 2 تا 6 داریم. اینم بازه بیه. سی هم بازه باز 5 و 8. مثلا اینجا هم 30 هستش. دی هم 4 و 7. اینجا حالا میکشیم 4 و 7. این دی. حالا 4 تا ما بازه داریم. میخوایم ببینیم چطوری باید یال ها رو رسم کنیم. بازه A با بازه B اشتراک داره. این قسمتی که دارید میبینید این قسمت اشتراکشونه. پس A و B رو به هم وصل میکنیم. میگه اگه بین دو بازه اشتراکی بود یالی بین اونها رسم کنیم. ما یالی بین A و B رسم میکنیم. حالا B رو اگه نگاه کنی علاوه بر اینکه با A اشتراک داشت با C هم اشتراک داره. این قسمت با D هم اشتراک داره. پس این B به D و C هم وصل میشه. بین C و D هم یالی داریم چون اشتراک دارن. این میشه گراف بازه. اگه یک گراف بهت دادن و خواستی سریع ببینی که آیا این گراف میتونه گراف یه بازه باشه یا نه، ببین که توی اون گرافه اگر یکی از این 3 تا شکل بود بگو که نیستش. مثلا اگر حفره داشت یا اگر مثلث 3 شاخ داشت، مثلث 3 شاخ، یا اگر ستاره دنباله دار داشت. حفره مثلا یه 4 ضلعی یا یه 5 ضلعی یا بیشتر در نظر بگیرید که توش قطر نداشته باشه. مثلث 3 شاخ هم یه دونه مثلث بکش براش به این صورت 3 تا شاخ بذار. ستاره دنباله دار هم به این صورت هستش که یک چنین شکلی رو ما میگیم ستاره دنباله دار. هر کدوم از این شکل ها رو دیدی توی یک گرافی بگو که اون گراف بازه محسوب نمیشه. حالا چرا؟ میتونی مثلا یکیشو بررسی کنی ببینی چرا مثلا اگه گرافی توش یک مربعی بود که توش قطر نداره این باعث میشه ما اون رو به عنوان گراف بازه در نظر نتونیم بگیریم. اینو بد نیست بررسی کن. یا خودت بشین مثلا برای یک سری بازه هایی که من میگم گراف بکش. مثلا بازه منهای 1 و 0 رو داریم، منهای 2 و 1 و 1 و 2 و منهای 3 و 2 و 1 و 5. این رو به عنوان تمرین حل کن و گراف بازش رو رسم کن. یا از مثالای دیگه که من میتونم بزنم برای کاربرد گراف، این گراف هایی هستن که گراف های جهتدار هستن. مثلا تو این شکل برای فعالیتیه که میخوایم خونه بسازیم. اول میایم بنای خونه رو درست میکنیم. مرحله 1 هستش، فونداسیون کاره. بعد دیوار و سقف رو انجام میده. بعد پشت بام میتونه بعد از این انجام بشه یا سیمکشی برقیشو انجام بده یا پنجره ها رو بذاره
یعنی بعد از اینکه 2 انجام شد 3 و 4 و 5 میتونه انجام شه. بعد برای که سیم کشی ولی انجام بشه نیاز هستش که پنجره ها کار گذاشته شده باشه، یعنی 4 2 تا پیش نیاز داره. بعد از اینکه 4 انجام شد میتونی عمل هفتم که نقاشی داخلی دیوارات رو رنگ بزنی انجام بدی و همینطور مراحل دیگه که نهایتاً در مرحله 8 میتونی بری سراغ نمای ساختمان. حالا یک مثال، شما میتونید چنین چیزی رو تصور کنید برای چارت درسی تو دانشگاه. اولش که رفتی دانشگاه مثلا برنامه‌نویسی کامپیوتر پاس کردی، بعد ساختمان داده پاس کردی، بعد از ساختمان داده مثلا طراحی الگوریتم داشتی یا نظری زبان داشتی. به همین صورت یه سری درس‌ها پیش نیازهایی داره و باید اونها رو در نظر بگیری. یا مثلا توی رشته بیوانفورماتیک چند تا پروتئین هست و این پروتئین ها با هم اینتراکشن دارن، به اون میگن PPI به این گراف پروتئین اینتراکشن، که الان اینجا برای چند تا پروتئین این گراف رو رسم کردیم. مثلا این پروتئین با این پروتئین اینتراکشن داره پس یالی بینشون رسم شده، یا مثلا بین این دو تا پروتئین اینتراکشنی بوده یالی بینشون رسم میشه، که البته این گراف‌ها وقتی پروتئین ها رو که میدونیم زیاده در نظر بگیری گرافیه که با تعداد گراها و یالهای خیلی زیادیه و این یک مثالیه برای درک موضوع ما. مثال، مجموع رؤوس گراف G تمام زیر مجموعهای دو عنصری 1 تا 5 که رأس x به y وصل اگر و فقط اگر مجموع x و y مجزا از هم باشن. این گراف رو رسم کنید. من حالا گراف رو براتون رسم کردم، فقط میخوام بگم که نودهاشون چی هستن. مثلا اینجا اگر نود 1 و 2 باشه، اینجا هم نود 3 و 4 هستش. این یالی که بینشون وجود داره به خاطر اینی که اشتراکی ندارن. و اینجا مثلا نود 4 و 5 هست، اینجا نود 2 و 3، یعنی تمامشون زیر مجموعه دو عنصری از اعداد 1 تا 5. 1 و 5 الان یه زیر مجموعه دو عنصریه و پس این شد 1 و 2، اینم 1 و 5، 2 و 3، 3 و 4، 4 و 5. این 2 رو تشکیل دادن. اینجا هم 3 و 5 رو داریم، 2 و 5 رو داریم، 2 و 4، 1 و 4 و نهایتاً 1 و 3. الان ببینید بین 1 و 3 و 3 و 5 یال نکشیدیم چون اینجا 3 داره، اینم 3 داره، اشتراک دارن. داره اینو میگه که شما از توی مجموعه 1 تا 5 وقتی میخوای رؤوسش رو مشخص کنی، این رؤوس مجموعه دو عنصری رو در نظر بگیری، مثلا 1 و 2 یا 3 و 4. بعد یال هم میخوای رسم کنی بینشون، باید اینها مجموعهاشون مجزا از هم باشن، یعنی اشتراکی نداشته باشن. الان 3 و 5 و 2 و 5 رو شما نمیتونی رسم کنی یال بینشون، چون تو هر دو 5 وجود داره. یا الان بین 3 و 5 و 3 و 4 نمیتونی یال رسم کنی، توی هر دو 3 وجود داره. این یک مثالی بود. هدفم از این مثال این بود که بعضی از مسئله ها رو شما لازمه که قبلش گراف رو رسم کنید و بعد در موردش حالا سوالاتی هستش رو میخوایم پاسخ بدیم. این مرحله اول که تو ابتدای فصل دارم در موردش صحبت میکنم همون شناخت این نحوه های بیان گراف هستش. مثال بعدی رو با هم بررسی کنیم. میگه در گراف G با مجموع رؤوس VG که به این صورت تعریف شده دو رأس به هم وصلن اگر اشتراکشون تهی باشه. این گراف چند تا مثلث داره، شبیه قبلیه، فقط زیر مجموعی که استخراج میکنه دو عضوی هستش از 1 تا 6. قبلی دو عضوی از 1 تا 5 بود، این دو عضوی از 1 تا 6. این شکلشو خودت بکش، من دیگه شکل نمیکشم، فقط چون میخوام مثلث پیدا بکنم مثلا یه دونه از این مثلث ها رو بهتون میگم. مثلا این یه مثلثه، مثلا اینجا 1 و 2 رو دارم، اینجا 5 و 6 رو دارم، اینجا هم 3 و 4. تو اون گرافه یکی از مثلثاش اینه و میخوام ببینیم چند تا از این مثلث ها هستش. خیلی ساده است دیگه. میگیم که من 2 تا عدد رو میخوام انتخاب کنم از 6 تا عددی که دارم. این میشه این رأس مثلث. بعد 2 تا دیگر هم میخوام انتخاب کنم برای این رأسه، اما 4 رأس باقی موند چون 2 رأس رو انتخاب کرده بودم از 1 تا 6، یعنی 1 و 2 رو انتخاب کردم. 5 و 6 میخوای انتخاب کنی، بین این 4 نفر باید انتخاب کنی. چند راه داریم؟ 2 تا از 4 تا. بعد حالا
این دو رأس که انتخاب شده، رأس سوم که میخوای انتخاب کنی براش 2 عدد رو از 2 عدد باقی مونده باید انتخاب کنی که این تقسیم بر 3 فاکتوریل میشه که اون جایگشت هایی هم که وجود داره تو خودشون، چون 1 و 2 با 2 و 1 که فرقی نداره، اون 3 فاکتوریل جایگشت هم در واقع اضافه در نظر نگیریم و این تعداد مثلث ها رو به ما میده. بد نیست بشینید این شکل رو رسم کنی و بعد ببینید تو چند تا مثلث داره، ببینید که با این عدد که اینجا پیدا کنی یکسان خواهد بود. مثال دیگه باز در همین زمینه خدمتون بگم. مجموع رؤوس گراف G تمام زیر مجموعهای مجموعه 1 تا 3، مجموعه 1 تا 3 یعنی 1 و 2 3 زیر مجموعهاش چی هستن؟ تهی هستش، 1 هست، 2 هست، 3، 1 و 2، 1 با 3، 2 با 3، 1 با 2، 1 با 3، 2 با 3 و 1 و 2 با 3. کلن این میشه مجموع رؤوس ما. وی رو اگه بخوایم تو این گراف بگیم این هاست. 1 و 2 با 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 عضو داره. خب شکلش هم میخوایم رسم کنیم. بعد ببینیم که چه وقت بین دو گره یا رسم میکنیم. میگه رسم x به y وصل اگر و فقط اگر اندازه تفاضل متقارن مجموعه x و y برابر 1 باشه. یعنی مثلا x رو با y تفاضل متقارنش رو انجام میدی، اندازش بشه چی؟ 1. خودت میتونی گراف رو رسم کنی. مثلا من اینجا میذارم تهی. یکی از گره ها تهیه. یکی از گره های من 1، درسته؟ یکیشم 2 و یکیشم 3. بین اینا یال وجود داره چون اندازه تفاضل متقارنشون 1 هستش. حالا بین 1 و 1 با 2 هم یال وجود داره چون تفاضل متقارنشون رو پیدا بکنی اندازش میبینی 1. 2، 1 و 2 هم همینطور یال ما داریم و اینجا هم اگر 2 و 3 باشد بین اینها یال هست، بین این هم یال هستش و اینجا هم ما 2 و 3 رو در نظر بگیریم یال اینجا داریم، اینجا هم داریم و اینجا هم 1 و 2 و 3 در نظر بگیریم یالی ما اینجا داریم، اینجا هم داریم و چنین شکلی رو خواهیم داشت. یعنی گرافمون رو رسم کردیم و این شکل گرافمون خواهد بود. این البته اینجا 1 و 3، این 2 و 3، این 1 و 3، اینم 1 و 2. همه رأس ها رو مشخص کردیم دیگه. تهی داشتیم 1 2 3، تهی 1 2 3، بعد 1 و 2 رو داریم، 1 با 3 رو داریم، 2 با 3 رو داریم، 1 و 2 3 هم داریم. شما مثلا بیا تفاضل متقارن این و 2 رو پیدا کن. تفاضل متقارن 1 2 3 با 2. می‌بینی که اندازه این تفاضل متقارنه مساوی 1 نخواهد بود به خاطر یالی بینشون وجود نداره. درجه رأس در گراف بدون جهت. درجه هر رأس در گراف بدون جهت تعداد یال‌هایی که از اون رأس میگذرن. مثلا اینجا درجه آ چنده؟ 2 چون 2 تا یال از این میگذرن. درجه بی چنده؟ 4 4 تا یال از اون میگذرن. درجه سی هم 4. درجه دی 1 این یاله. درجه F 1 و 2 و 3 و 4. درجه E 1 و 2 و 3. درجه G هم 0. پس می‌نویسیم درجه گره A برابر 2. اگر گرافمون جهتدار بود درجه ورودی داریم و درجه خروجی. درجه ورودی یعنی تعداد یال‌هایی که اون رأس تو اونها رأس انتهاییه و درجه خروجی یعنی تعداد یال‌هایی که اون رأس تو اونها رأس ابتداییه. مثلا تو این شکل B رو در نظر بگیرید. ما یالی داریم مثل A و B، یالی داریم مثل C و B، درسته؟ یال A و B، C و B. این دوتا یال به سمت B وارد شدن. درجه ورودیش می شود، درجه ورودیش که یه علامت منها میذارم می شود 2 چون 2 تا یال هست که B تو اونها رأس انتهایی. حالا این یاله رو شما در نظر بگیر. این یال B و D. یال B و D یه دونه ما داریم یال که از B خارج شده، یعنی B تو اون رأس ابتداییه.
پس درجه مثبت B یعنی خروجیش برابر چی؟ 1. پس درجه ورودی رو با علامت منها نشون میدیم، درجه خروجی رو با علامت مثبت. وقتی میخوای ورودی حساب بکنی نگاه میکنی که چند تا فلش به سمت اون گره وارد شده دیگه اسمش با خودش. این یه دونه، این دو تا به بی وارد شد. چند تا از بی خارج شده؟ یه دونه. به این صورت مشخص میشه. الان برای دی شما بگو درجه دی رو که میخوام پیدا کنم، این درجه دی یه منها داریم یه مثبت. چند تا فلش بهش وارد شده؟ این یه دونه وارد شده، این یه دونه هم وارد شده. پس این میشود 2. چند تا ازش خارج شده؟ این یه دونه، این هم یه دونه، میشه 2. یعنی هم درجه ورودیش 2 و هم چی؟ درجه خروجیش 2 هستش. حالا شما گره های دیگر هم میتونید به این صورت محاسبه بفرمایید. مثلا الان F هر دوش 0، هم منهاش 0 هم مثبتش 0. الان آ رو اگه بخوام حساب بکنم، برای آ چون یالی داره که از خودش به خودشه، این رو باید یه دقتی داشته باشه. چند تا یال بهش وارد شده؟ این یه دونه وارد شده، درسته؟ این هم وارد شده، پس 2 تا وارد شده. چند تا ازش خارج شده؟ این یه دونه خارجی، 2 تا، 3 تا، این هم دوباره حساب میشه. یعنی این یالی که از یک گره‌ای به خودش هستش هم توی درجه ورودی حسابش میکنیم، هم چی؟ توی خروجی. پس درجه ورودی خروجی آ هم 2 و 4 بود که گفتیم. برای سی الان حساب بکنید، منهاش 3 هستش، مثبتش هم 2. برای ای حساب بکنید، منهاش 3 هستش، مثبتش هم 3. حداقل و حداکثر درجه. حداقل درجه رو من توی یک گراف بخوام صحبت بکنم با دلتای کوچیک نشون میدم. حداکثر درجه رو با دلتای بزرگ. الان اینجا یک گراف براتون آوردم که توی هر گره درجهشو من نوشتم. مثلا درجه این 0، درجه این 3، درجه این 2 تا 2 ان، اینم 3. بیشترین و کمترین چقدره؟ دلتای G، دلتای کوچیک و دلتای بزرگ توی این شکل 0 و 3. کمترینش اینه، بیشترینش هم 3 هستش. یه قضیه بگم اینجا. فرض کنید G مساوی V و E یک گراف بدون جهت یا چنگانه با M یال باشه. آنگاه 2 برابر تعداد یالها برابر مجموع درجات. یا من اینو میتونم بنویسم M مساوی است با سیگمای درجه ها تقسیم بر 2. یعنی تعداد یالها برابر است با مجموع درجه های رؤوس تقسیم بر 2. الان یک گرافی رو رسم کنیم و این رو توش بررسی کنیم. الان درجه این چنده؟ 1. درجه این 3. درجه این 1. درجه این 2. درجه این هم 1. تعداد مجموع درجه ها رو پیدا میکنیم. 1 به اضافه 3 به اضافه 1 به اضافه 2 به اضافه 1 میشه مجموع درجه ها. 1 با 3 4، 4 1 5، 6 و 7 و 1 8. این میشه مجموع درجه ها. تعداد یال ها رو اگه میخوای پیدا کنی، بیا این 8 رو تقسیم بر 2 کن، میشه چی؟ 4. تعداد یال ها میشه 4. 4 تا یال داریم، 1 2 3 4. پس این یک قضیه بود که خیلی واضح هم است. حالا یه قضیه دیگه دارم برای گراف جهت دار. میگم مجموع درجه های ورودی با مجموع درجه های خروجی برابرن و برابر با تعداد یال هاست. اینجا من یک گراف جهت داری رو رسم بکنم. اینجا به این صورت ما داشته باشیم. الان اینجا درجه ورودی هر کدوم رو بنویسم. منهای این درجه ورودی 0، چیزی وارد نشده به این گره. خروجیش چنده؟ 2. اینجا درجه ورودیش 1، خروجی 0. اینجا ورودی ندارد، خروجی 1. توی اینجا ورودی 3، خروجی ند. توی اینجا ورودی ندارد، خروجی 1. حالا میگه که شما این قضیه رو بخوای بررسی کنی،
این 0 و 3 و 0 و 0 و 1 رو با هم جمع کن. 0 و 3 و 0 و 1 با 0 میشه چی؟ 4. مثبت ها هم جمع کن. 2 و 0 و 1 و 1 و 0 هم جمع کن. این هم میشه چی؟ 4. تعداد یال ها هم میبینی 1 یال، 2 یال، 3 یال، 4 یال داری. یعنی رابطه برقراره. مجموع درجه‌های ورودی با مجموع درجه‌های خروجی با تعداد یال ها برابر تو گراف جهت دار. مثالی حل کنیم. میگه که تعداد یال های یک گراف با 10 رأس رو مشخص کنید. درجه هر رأس هم به ما گفته برابر با 6. گرافمون چند تا رأس داره؟ 10 تا رأس داره. چی رو میخوایم؟ تعداد یال هاش رو میخوایم. درجه هر رأس هم که برابر 6. گراف وقتی نگفته جهت داره یا نداره ما بدون جهت در نظر میگیریم. میگیم که تعداد یال ها برابر با مجموع درجه ها تقسیم بر 2. 10 رأس داره، هر رأس هم درجه 6. پس 10 ضرب در 6 میکنیم میشه مجموع درجه. تقسیم بر 2 میکنیم میشود 30. 30 تا یال داره. پس m کوچیک برابر 30 یعنی تعداد یال ها برابر 30 هستش. مثال گراف G که به صورت زیر تعریف می شود دارای چند یاله. گراف چیه؟ میگه هر زیر مجموعه 3 عضوی از اعداد 1 تا 10 رو یه رأس در نظر بگیر. مثلا یکی از این رأس ها 1 و 2 و 3. یکی از رأس ها 5 و 7 و 10. به این صورت. حالا دو رأس در صورتی که اشتراک ندارن رو به هم وصل کن. سعی کن گرافش رو بکشی. میخوام ببینم چند تا یال داره این. من بدونی که بخوام گراف رو بکشم میخوام تعداد یال ها رو حساب کنم. میگیم مثلا الان شما اینجا مثلا 1 و 2 و 3 داری، اینجا هم 4 و 5 و 6 داری مثلا. بین این دوتا یال داریم چون اشتراکی نداره. یا همین مثلا با 4 و 5 و 7 هم ارتباط داره. به این صورت حالا گراف رو شما میتونید کامل کنید. من تعداد یال ها رو میخوام پیدا کنم. تعداد یال ها برابر با مجموع درجه ها تقسیم بر 2. درسته؟ مجموع درجه ها هم برابر با تعداد درجه ها ضرب در درجه هر کدوم از رأس هاست. ما چند تعداد رأس ها؟ تعداد رؤوس درجه هر رأس. 10 تا رأس داریم. هر رأسش درجه 3 باشه مجموع درجه میشه 30 دیگه. به عنوان مثال مجموع درجه یعنی تعداد رؤوس ضرب در درجه هر رأس. اینجا ما الان چند تا رأس داریم به نظرتون؟ من میخوام 3 تا رو از 10 تا انتخاب کنم. این میشه تعداد رأس هایی که میتونم داشته باشم. درجه هر رأس رو اگه بخوام پیدا بکنم میشه 3 از 7. این هم میشه درجه هر رأسی. یعنی هر رأسی بخوام ببینم درجهش چقدره میخوام 3 تا رو از 7 انتخاب کنم دیگه. چون خودش که 3 عنصر از 10 عنصر انتخاب شده 7 عنصر مونده. مثلا اعداد 4 تا 10 مونده. من از اون اعداد 4 تا 10 میخوام ببینم به چند طریق میتونم 3 تاشو انتخاب کنم از اون 7 تا. این میشه درجه هر رأس که این عددش رو پیدا میکنیم و میشه تعداد یال. نکته: تعداد رأس‌های درجه فرد در یک گراف بدون جهت زوج. الان شما این گراف رو در نظر بگیرید. میخوام تعداد رأس‌های درجه فردش رو مشخص کنم. درجه الان چنده؟ 2. درجه این چنده؟ 2. درجه این 3. درجه این 1. درجه این 2. چند تا درجه فرد داریم؟ یه دونه اینجا داریم، یه دونه اینجا. 2 تا درجه فرد داریم. پس میگه تعداد رأس‌های درجه فرد زوجه درست. حالا شما مثلا اگه اینو به این وصل بکنین چه اتفاقی میفته؟ این اگه به این وصل بشه درجه‌ای میشه 2، درجه‌ای میشه چی؟ 3. یعنی یک یال اضافه کردیم. باز می‌بینید تعداد رأس‌های درجه فرد برابر با چیه؟ 2 و برابر با عدد زوج. مثال: در گراف ساده با این مشخصات
حداقل و حداکثر اندازه تعداد یالها رو مشخص کنید. من یک گراف دارم 13 تا رأس داره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بیشترین درجه 7، کمترین درجه 3. تعداد یالها برابر با چی بود؟ تعداد یالها برابر با مجموع درجه ها بود تقسیم بر چی؟ مجموع درجه ها تقسیم بر 2. من برای که این مقدار بیشترین مقدار ممکن بشه باید مجموع درجه ها رو بیشترین مقدار ممکن بکنم. اگر همشون عدد 7 باشن خب خیلی عالی میتونه باشه دیگه، اما ممکن نیستش، چون گفته باید یه دونش هم باید حداقل ما 3 بذاریم تا این شرایط مسئله رو ست کنه. گفته کمترین درجه 3، بیشترین درجه 7، پس نمیتونه همه 7 باشه، یه دونه رو باید من 3 بذارم. حالا الان من 13 تا عدد فرد دارم. طبق نکته قبلی این ممکن نیست، باید این هفته رو من 6 کنم، چون میخوام مجموع درجه ها ماکسیموم بشه. از یه دونه هفته یه دونه کم کردم. حالا الان اینجا این مجموع درجه ها رو میتونم این اعداد رو جمع کنم، تقسیم بر 2 بکنم و ما الان 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 7 8 9 10 11 تا 7 دارم، به اضافه یه 6 دارم، به اضافه یه 3 دارم، 77 تا اینجا دارم، اینم 9 تا میشه 86 تقسیم بر 2 میشود 43. پس این حد اکثره میشه 43. مجموع درجه تقسیم بر 2. دنبال حداقل باشیم چه کار میکنی؟ خودت میتونی حساب کنی. باز میگیم 13 تا گره داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. مینیمم میخوام بشه، چون میخوام این تعداد یالها کمترین مقدار ممکن شه، باید مجموع درجه ها کمترین مقدار ممکن شه. همه رو 3 میدم. پس من میگم تمام این اعداد 3 باشن. آیا میشه چنین چیزی؟ نه، چون خودش گفته ماکسیموم درجه 7، پس یکی از اینها باید 7 باشه حداقل. الان چی؟ امکانش هست؟ میگیم نه، چون 13 تا گره با درجه فرد نمیتونیم داشته باشیم، باید درجه ها زوج باشه. پس یه دونه از این 3 ها رو من میکنم 4. یه دونه از این 3 ها رو میکنم چی؟ 4. چون 2 نمیتونم بکنم دیگه، حداقل 3 بوده. حالا این اعداد رو با هم باید جمع کنیم. 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 7 8 9 10 11 تا 3 دارم، 33 تا اینجا دارم، 33 و 4 37. 37 و 7 44 تقسیم بر 2 میشه 22. پس حداقلش هم میشه 22. یک مثال دیگه اینجا براتون حل کنم. میگه که رابطه آر رو گراف‌های متناهی از مرتبه 4 به این صورت تعریف شده. مرتبهش 4 یعنی تعداد رأساش 4، یعنی پی مساویه با 4. تعداد رؤوس. تعداد کلاس‌های هم‌ارزی تحت این رابطه رو بگین چند تاست. کلاس‌های هم‌ارزی رو قبلا تو فصل قبل خوندیم. میخوام ببینیم چند تا کلاس هم‌ارزی تحت رابطه R داریم. میگه که گراف G در رابطه با گراف H هست اگر چی QG با QH برابر باشه. منظور از Q تعداد یال هاست. تعداد یال هاشون برابر باشه، دلتاشون هم برابر باشه. منظور از دلتا هم ماکسیموم درجه است. یعنی رابطه‌ای که داره تعریف میشه بین دو تا گراف، میگه رابطه بین دو گراف وجود داره اگر تعداد یالاشون برابر باشه، ماکسیموم درجهشون هم برابر باشه. حالا من میخوام ببینم که این کلاس هامون چند تا هستن. یک کلاسمون هست این که ما یال نداشته باشیم و دلتامون هم 0 باشه. یک کلاس. یک کلاس دیگه این که یک یال داشته باشیم، دلتامون هم 1 باشه. یک کلاس دیگه 2 تا یال داشته باشیم که حالا دلتامون میتونه 1 باشه و میتونه 2 باشه. یعنی وقتی که ما 2 تا یال داریم به این صورت، مثلا اینجا یالمون 4 تا گره داشتیم دیگه، این 4 تا گره رو در نظر بگیرید، 2 تا یال الان ما داریم، بیشترین درجه الان 1. یه حالت هم این شکلیه که ما درست کنیم. اینجا باز 2 تا یال داریم اما بیشترین درجه مال اینه که چیه؟ 2. حالت دیگه ای نمیتونید درست کنید.
اینجا که یه دونه یال داشتی بین 4 تا گره، اینجا که بین 4 تا گره اصلا یالی ما نداشتیم. حالا 3 تا یال اگر داشته باشیم، اینم باز دلتاش میتونه 2 باشه، دلتاش هم میتونه چی باشه؟ 3 باشه. شکلش هم میتونیم بکشیم. الان 4 تا گره داریم، 3 تا یال من الان بکشم اینجا به این صورت. الان میبینید که دلتامون 2، بیشترین درجه‌ای که داریم مربوط به این 2. یا میتونیم طوری رسم بکنیم که این 3 تا یال رو مثلا اینطوری رسم کنیم. الان 3 تا یال رو طوری رسم کردم، به این شکل در اومد گرافم. الان این درجه این 3. حالا اگر 4 تا یال داشته باشیم اوضاع چطوری میتونه باشه؟ این هم باز میتونه دلتاش 2 باشه یا دلتاش میتونه 3 باشه. باز 4 تا رأس رو شما نگاه کنید. من میخوام 4 تا یال داشته باشم، میتونم این کار رو انجام بدم. الان دلتا 2، مثلا بیشترین درجه اینه که 2 یا بقیه هم 2. یا میتونم طوری رسم بکنم که 4 تا یال رو طوری رسم بکنم که دلتا 3 بشه. الان 4 تا یال رسم کردم، 1 2 3 4. دلتا چنده؟ 3. خب این هم کیو 4 بود. با کیو 5 یعنی اگر 5 تا یال داشته باشیم دلتا میتونه 3 باشه. من الان اگر 5 تا یال رسم بکنم، الان اینجا 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تا یال دارم که این درجهش الان 3. فقط یک کلاس دارم و با کیو 6 هم فقط دلتای 3 رو میتونم داشته باشم. یعنی الان چنین چیزی، الان 6 تا یال دارم و درجه این مثلا بیشترین درجه این باشه 3، بقیه هم البته 3 هست. پس 1 و 2 و 3 و 4 5 و 6 7 و 8 9 و 10 گفته بود تعداد کلاس ها میشه 10 تا کلاس. 10 کلاس هم ارزی من تحت این رابطه تعریف کرد. دنباله گرافی. دنباله گرافی یعنی چی؟ نوشتن دنباله درجات رؤوس یک گراف به صورت نزولی. الان شما این گراف رو در نظر بگید، درجه هر کدوم از گره ها رو داخلش نوشتم. من اگه بخوام دنباله گرافی اینو بنویسم، مینویسم 3 و 3، این یکیش، اینم یکیش، 2 تا 3. یه دونه 2، درجه این 2، درجه اینها هم 1، این 2 نفر. 2 تا 1 و این هم 0. این میشه دنباله گرافی به همین سادگی. نوشتن دنباله درجات رؤوس از بزرگ به کوچیک. تعداد اعداد فردش رو اگه نگاه کنی زوج. الان 1 و 2 و 3 و 4 تا عدد فرد داره. حداقل هم 2 عدد تکراری توی دنباله هست که بله میبینیم هست. هیچ کدوم از اعداد دنباله هم از پی منهای 1 بزرگتر نیست. اینجا پی مون چنده؟ پی مون تو اینجا 1 و 2 3 و 4 و 5 6، یعنی 6 تا رأس داریم. پی منهای 1 مون میشه چی؟ 5. هیچ کدوم از اینا از 5 بزرگتر نیست. بله. پس دنباله گرافی این شرط ها رو داره. اما بعضی وقتا یه دنباله هستش که این شرط ها رو داره اما معتبر نیستش. اون موقع چه کار کنیم؟ مثلا الان من میگم 5 و 5 4 و 4 2 و 2. تعداد اعداد فرد این دنباله الان 2 تا 5 داره که می‌بینیم زوجه. حداقل 2 عدد تکراری هم داریم. پیمون هم اینجا چقدره؟ پیمون 6، یعنی پی منهای 1 مون 5. هیچ عددی هم از 5 بزرگتر نیست. یعنی ما این شرط ها رو داریم اینجا می‌بینیم، اما این دنباله یک دنباله معتبر نیستش و ما باید یه روشی بهتون بگیم که بهتر باشه. این شرط‌های اولیه رو یه بررسی بکن، اما اگه برقرار بود مطمئن نباش که بگی حتما دنباله معتبره. وقتی میگی معتبر یعنی شما الان نمیتونی یک گراف ساده رسم کنی که درجاتش این دنباله رو داشته باشه. سعی کن رسم کنی، نمیتونی. الان اینجا من این دنباله گراف که اینجا داده شده رو بخوام رسم کنم، 5 تا رأس درجه 4 داره دیگه، یعنی دنبالش به همین سادگی که تعداد رؤوس درجه تعداد در واقع اعداد فرد دنبالش می‌بینی زوج و حداقل 2 عدد تکراری هم داریم. هیچ عدد دنباله هم از پی منهای 1 بزرگتر نیستش. و اینجا هم می‌بینی که ما 6 تا 3 داریم. 1 2 3 4 5 6.
باز همینجا میبینید که تعداد اعداد فرد دنبال زوج حداقل 2 عدد تکراری هم داریم. هیچ کدوم از اعدادم از PMN بزرگتر نیستش. توی این مثال من 2 تا گراف براتون آوردم، دنبالش یکسانه، یعنی میگی ممکنه که شما گراف هایی داشته باشین ارتباطی به هم ندارن اینا. این گراف G، این گراف H، ولی هر دو دنباله گرافیش اینه. الان درجه هاشو اگه مشخص کنم، این درجهش چنده؟ درجهش 2. این هم 2، 3 3 2 2. میبینید دنباله گرافی میشه 3 3 4 تا 2. برای اینم همینطور. این 2 3 2 2 3 2. 2 تا 3 داره، 4 تا 2. پس ما گراف هایی داریم که دنباله گرافیشون مثل هم. بریم سراغ روش هاول حکیمی که گفتم روشی که ازش استفاده میکنیم ببینیم که دنباله گرافیمون معتبر هست یا نه. مراحلش به این صورته که دنباله باید همیشه به طور نزولی مرتب باشه تا بتونیم کار روش انجام بدیم و میایم توی این دنباله که به طور نزولی مرتبه، مثلا چنین اعدادی رو ما داریم از بزرگ به کوچیک، اولین که بزرگترین عدد هستش رو حذف می‌کنیم، بزرگترین عدد که اسمش رو من گذاشتم آ حذف می‌کنیم، بعد از آ رأس بعدی یه واحد کم می‌کنیم و اینها رو انقدر ادامه میدیم تا تشخیص دنباله برامون میسر بشه. اگه دنباله مربوط به یک گراف ساده باشه، در انتهای کار به دنباله می‌رسیم که همه جملاتش صفره. مثالی با هم بررسی کنیم. این دنباله 3 3 2 2 1 1 میخوام ببینم مربوط به یک گراف ساده هستش یا نیستش. من میگم که این دوباره دنباله رو بنویسم. این 3 که شما مشاهده میکنید حذف میشه، از 3 تا عدد بعدی یه واحد کم میشه. این 3 میشه 2، این 2 میشه 1، این 2 میشه 1. این 2 تا 1 هم که عیناً مینویسیم. پس اولین عدد حذف شد، به تعداد اون از بقیه از اون 3 تای بعدی یه دونه کم کرد. این 2 تا هم که اینا نمیشه. حالا اولین عدد کیه؟ 2 حذف میشه چون 2 از 2 تای بعدی یه واحد کم میشه. این 1 میشه 0، این 1 میشه 0، این 2 تا 1 هم مینویسیم. درسته؟ و حالا این رو باید مرتب بکنیم دیگه. اینو مرتب میکنیم چون دنباله باید همیشه از بزرگ به کوچیک باشه. وقتی که مرتب شد، اولین عنصر حذف میشه. اولین عنصر رو که حذف کردی به تعداد اون، یعنی از یه دونه بعدی یکی کم میکنی، میشه 0 و 0 و 0 و این دنباله الان معتبر. حالا اینجا من براتون شکلش هم آوردم. این مراحل کار بود که با هم رفتیم. اینجا نگاه کنیم منظورش چی هستن از این کار، از کجا به این ایده رسیده. اینجا الان ما یک گرافی داریم که این دنباله رو داره. الان اینجا این درجهش 3، این 2، این 2، این 3، این 1، این 1. 3 3 2 2 1 1 مربوط به این گراف. این که گراف، این گره‌ای که می‌بینی که سفید رنگ شده اینه. من حذف کردم به خاطر سفید رنگ نشونش دادیم. وقتی این حذف میشه، یالهاش هم حذف میشه، چنین شکلی ایجاد میشه دیگه. توی اینجا اگه نگاه کنین الان 1، این 2، این 1، این 1 1 دنباله شد 2 1 1 1 1 شد همین دنباله. یعنی همون کارو که ما دیگه نمیخوایم رو گراف انجام بدیم داشتیم روی این اعداد انجام بدیم. وقتی شما یک گری با درجه 3 رو حذف میکنید، یالاش هم حذف میشه. اون موقع از این 3 تا یک واحد کم میشه چون یالهایی که به اینها میومد برداشته شد به خاطر حذف اون گره. حالا دوباره این سفید رنگه، چون این 2 رو شما حذف میکنی، این 2 رو حذف میکنی، از این 2 نفر یه دونه کم میشه، چون وقتی این 2 و یالاش حذف میشه این شکلی میشه. این درجهش میشه 0، این میشه 0، این هم 1، این هم 1 که حالا بعد اینو مرتب کردیم شد 1 1 0 0 که این 1 همین که بعد این رو که ما حذف کردیم و یالش هم حذف شد، این 3 تامون که 3 تا 0 و این دنباله معتبر بود. این دنباله چی؟ به نظرتون معتبره؟ 7 6 5 4 4 3 2 1. این 7 رو که میبینی حذفش کن. از 7 تای بعدی 1 2 3 4 5 6 7. از 7 تای بعدی یه دونه کم کن. میشه چی؟ 6 میشه 5. 5 میشه 4. این 4 میشن 3. این 3 میشه 2، 2 میشه 1، 1 میشه چی؟ 0. حالا دوباره این 5 رو حذف کن از 5 تای بعدیش. 1 2 3 4 5 از 5 تای بعدیش. این 4 میشه 3، این 3 2، این 3 2، این 2 1، این 1 0، این هم چی؟ 0 شد.
3 2 2 1 0 0. حالا این 3 رو حذف میکنی از 3 تای بعدیش 1 1 0. این 2 تا 0 هم که میاد پایین، این 1 حذف میشه از یه دونه بعدیش، 1 واحد کم میشه 4 تا 0. پس آره، آیا دنباله من روی گراف ساده است؟ بله. سعی کن گراف رو بکشی، یعنی یه گراف بکشی که این دنباله رؤوسش باشه. یه مثال دیگه هم بررسی کنیم. 5 5 3 3 2 2 2. این 5 رو حذف کن، 1 و 2 و 3 و 4 و 5. از این 5 تا یکی یکی کم کن، میشه 4 2 2 1 1 2. حالا مرتبش کن. مرتبش که بکنی میشه 4 2 2 2 1 1. حالا حذف کن. این 4 حذف میشه، از این 4 تا یکی یه دونه کم میشه، 1 1 1 0 1. حالا مرتبش کن، 1 1 1 1 0. حالا این 1 رو حذف کن، از یه دونه بعدیش یه واحد کم کن، 0 1 1 0. حالا مرتبش کن، 1 1 0 0. این 1 رو حذف کن، از یه دونه بعدیش یه دونه کم کن، به 3 تا 0 میرسی و نشون میده که الان دنباله شما معتبر بوده. مسیر چی هستش؟ مسیر رو تعریف بکنیم. مسیر به رشته ای از یالها میگن که از رأسی شروع شده و به یه رأس دیگه‌ای ختم شده. حالا اگر این مسیر شامل رؤوس متمایز باشه، اش میگن مسیر ساده. به عنوان مثال شما تو این شکله از آ میخوایم بیاین به ای. یک مسیر از آ به ای میخوایم بیاین. مسیرتون هم میخواین طولش 4 باشه. از آ میتونین به دی برین، از دی به سی برین، از سی به اف و از اف به ای. یعنی به این صورت حرکت کنی و میبینی که این مسیر 4 تا یال داره و میشه طولش 4. اگه من بنویسم مثلا AB مثلا C یا AB مثلا E و بعد D و A و B، یه الان مسیری که من دارم از A رفتم B، اما یک مسیر ساده نیستش چون یال A و B توش 2 بار تکرار شد. اما این الان یک مسیر ساده هست به طول 4 از A به E. و شما الان مثلا یک گراف دیگه من براتون رسم کنم، توی این گرافه مسیری که میگم رو برام پیدا کنیم. گرافمون اینجا رسم کنیم، مثلا گره آ به بی وصل باشه، آ به سی وصل باشد، اینجا سی به دی وصل باشه، سی هم به ای وصل باشه، اینم وصل کنیم، اینم وصل کنیم. این گرافه رو من دارم، میخوام از آ بیام به ای. مسیرهای ساده رو میخوام به طول 3. مسیر به طول 3 از آ به ای میخوام ببینم چیه. از آ شما میتونید کجا برید؟ میتونید برید سی بعد دی بعد ای، یعنی این مسیر رو بیاین، یا میتونید از آ برید بی بعد دی بعد چی؟ ای. پس موضوع ساده ای هستش و اینجا حالا 2 تا مثال بررسی کردیم، معنی مسیر رو خدمتون گفتیم. ببینیم دور چی هستش. دور مسیر ساده با رأس شروع و پایان یکسانه. مثلا اینجا شما از این B میخوای یه دوری رو مشخص کنی به طول 4. از B میری به C، C به F، F به E، E به B. به این صورت یک دور رو میزنی و دورت هم طولش 4. حالا من یک گراف میکشم، شما دور به طول 4 رو اونجا مشخص کن. من گرافم رو اینجا از A به B، بعد اینجا C، D، E و A، اینجا هم یه F باشه که به همشون وصل باشه، این هم F. من الان مسیر دور میخوام توی مشخص کنم. دورای به طول 4. چند دور به طول 4 داریم تو این گرافه؟ چند تا دور به طول 4 داریم؟ از آ من میتونم برم B بعد C F A، این طولش 4. یا از B برم C بعد D F B، نگاه کنیم B C D F B. دیگه از C D
DEFC اینم یه دوره، می‌بینی شروع پایان همشون یکیه. DEAFD بازم داریم، مثلا از E بله، از E برم A، بعد B، بعد FE، مثلا EABFE. این 5 تا دور به طول 4 رو ما تونستیم توی این گراف مشخص کنیم. مثال، تعداد مسیرهای متفاوت به طول 2 در یک گراف همبند رو تعیین کنیم. من الان یک گرافی رو رسم میکنم، این مسئله رو توش بررسی کنیم، بعد یه رابطه خدمتتون اعلام کنم برای این مسئله. اسمگذاری کنیم ABC مثلا DE. درجه این 2، درجهش 2، 4، 1، 1. شما الان مسیرهای متفاوت به طول 2 بخواید تعیین کنی، یکی از اینها ABD هستش. ABD یعنی از A به D اومدن که مسیرمون طولش 2 خواهد بود. یا ABE از A به E اومدن. از A به C هم میتونی بری. درسته؟ از A میتونی به B هم بری. AEB. بعد از B میتونی بری سراغ E BAE و از C میتونی بری D CBD و همچنین CBE. CB از C رفتیم به E CBE و CBD و حالا از D هم بریم به E DBE. 1 و 2 و 3 4 5 6 7 8. 8 تا مسیر متفاوت بود. مسیرهای دیگه که بکشی با اینها با یکی از اینا برابر میشه. متفاوت ها 8. میتونید یه رابطه بنویسی که به کمک اون رابطه این 8 تا رو پیدا کنی. چطوری؟ میتونی بگی چند تا درجه داری؟ 1 2 3 4 5. 5 تا ترکیب رو با هم جمع میکنی. همه ترکیبامون 2 از یه عدده. چون میخوایم مسیر به طول 2 میخوایم انتخاب کنیم. درجه این A چنده؟ 2. چه ترکیب 2 از 2. درجه B چنده؟ ترکیب 2 از 4. درجه C چنده؟ 1. درجه D چنده؟ 1. درجه E چنده؟ 2. این که 0، اینم که 0، این 1، این 6، این چیه؟ 1. جمعشون میشه چی؟ 8. پس فرمول داریم. ما تعداد مسیرهای متفاوت میخوایم به طول 2 رو پیدا کنیم، میشه سیگمای 2 از درجه اون گرهه که این آیه از 1 هست تا n. تو این شکل الان nمون چند بود؟ 4 بود. 4 رأس داشتیم. تعریف بعدیمون شعاع و قطر گرافه. برای که شعاع و قطر گراف رو متوجه بشیم چیه، یه اصطلاح تعریف میکنیم به اسم خروج از مرکز که برای یه رأس تعریف میشه. رأسی مثل V داریم، میگیم خروج از مرکز V، می‌نویسیم EV یا ECC V. بیشترین فاصله اون رأس از بقیه رأس‌های گرافه. الان شما اینجا خروج از مرکز یه رأس رو میخوام پیدا کنم. بعد اون رأس A باشه. خروج از مرکز این یعنی من بیام فاصله شو از بقیه رأس‌ها پیدا کنم، ببینم آره از کدوم رأس دورتره. به نظرتون از کدوم رأس دورتره؟ از G. بله، ببینیم 1 2 3 بخوایم برسیم به این فاصله 3. پس E برای گره A خروج از مرکز A برابر 3. تمام فاصله ها رو میتونی پیدا کنی. E از B، E از C، از D هست همه. بعد میبینی که بیشترین عدد 3 و اونم فاصله E از G هستش. حالا شما برای هر کدوم این E رو پیدا میکنی، یعنی برای A شد عدد 3، برای B پیدا میکنی، برای E، برای همه. بعد کمترین خروج از مرکز رو که در نظر بگیری بهش میگن شعاع گراف RG و بیشترین خروج از مرکز این گراف رو به نام قطر میشناسن و با DG اون رو نشون میدن. حالا به نظر شما شعاع این گراف چند هستش؟ یعنی کمترین خروج از مرکز این گراف چنده؟ 2. و قطرش چنده؟ قطرش برابر 3. یعنی شما اگر خروج از مرکز هر کدوم از اینها رو بنویسی، ببینی کمترین عدد 2 و بیشترین عدد چی هست؟ 3 هستش.
انواع گراف های ساده: گراف کامل، گراف دور، گراف چرخ، مکعب n بعدی، منتظم و دو قسمتی رو اینجا براتون معرفی میکنم. اول بریم سراغ گراف کامل. گراف کامل گراف ساده‌ایه که بین هر دو رأس متمایز آن دقیقاً یک یال وجود داره، یعنی همه رأساش با هم مجاورن. وقتی من میگم کا n یعنی گراف کامل با n رأس، مثلا کا 1 یه دونه رأس داره، کا 2 دو رأس داره، کا 3 سه رأس و همینطور کا 4 کا 5 کا 6. تعداد رأساش پس n تاست. n رأس داره. تعداد رأس. تعداد یالهاش چقدر هستش؟ تعداد یالها، خب نگاه کن الان درجه مثلا این چنده؟ 3. این چند؟ 3. یا اینجا اینا درجه ها همشون 4، یا اینجا درجه همه چنده؟ 5 هستش. میبینی که وقتی من دارم کا مثلا n، درجه هر رأسی برابر با n منهای 1 و n تا رأس داریم، پس میشه مجموع درجاتمون n در n منهای 1 تقسیم بر 2 بکنیم تعداد یالها میشه. پس یک کا n رو که در نظر بگیریم n رأس داره و n در n منهای 1 دوم یال. مثلا اینجا 6 تا رأس داریم، هر رأس از درجه 5، پس مجموع درجات 30 تقسیم بر 2 که بکنیم میشه 15 تا یال. همینطور که داری میبینی همه رأس‌ها با هم مجاورن. مثلا این رأسه با این رأسه مجاوره چون یاله بینشون وجود داره. دور چیه یا سیکل؟ یه سیکل CN که nش از 3 بیشتر مساویه شامل n تا رأس V1 تا Vn و این یالها هستن. مثلا وقتی شما میگین C3 یعنی شما 3 رأس V1 و V2 و V3 دارین و یالهاتون هم هست V1 V2 V2 V3 و V3 V1 طبق این تعریف که اینجا الان چند تا از این دورها رو دارید میبینید: C3 C4 C5 C6. و چرخ چیه؟ چرخ میگه اگر یه رأسی رو به دور CN اضافه کنی، یعنی دور یادته مثلا این دور C3 بود، یه رأس اضافه بکنی و این رأس رو به وسیله یالهای به همه n رأس دیگه وصل کنی، این رأس به همه این سه تا وصل بشه میشه WN یعنی چرخ، یعنی C3 ما شد W3. و اینجا الان شما 4 تا چرخ رو دارید میبینید. اینجا من یه دونه C4 داشتم به این صورت بوده که یه رأس اینجا اضافه کردم و به همه اون رأس‌های دیگه یالی دارم رسم میکنم از این رسم به همه اونها و شد W4 W5 W6 به این میگن چرخ. مکعب n بعدی چیه؟ مکعب n بعدی که با QN نشون میدم یک گرافه که رأسهاش نمایش دهنده رشته های بیتی به طول n. یعنی اگه مثلا من Q3 دارم رأسهاش رشته های بیتی به طول 3. تو این گرافه دو رأس وقتی مجاورن که رشته های بیتی مربوط به اونها دقیقاً در یک مکان بیتی با هم اختلاف داشته باشن. هر مکعب n بعدی 2 به توان n رأس و n ضرب در 2 به توان n منهای 1 یال داره. الان اینجا 3 تا مکعب دارید میبینید. مثلا اینجا Q1 هستش. Q1 چون 2 به توان 1 میشود تعداد رأس‌ها 2 رأس داریم و بعد تعداد یالها میشه n که برابر 1 ضرب در 2 به توان 1 منهای 1. 1 ضرب در 1 میشود چی؟ 1 یال داریم و الان رأساش هم با رشته‌های بیتی نشون دادیم. این 0 این 1. این Q2 Q2 2 به توان 2 یعنی 4 تا رأس داره و این مقدار هم براش حساب کنیم میشه 4 تا یال داره. بین این دوتا گره به خاطر این یال کشیدیم چون این 0 و 01 فقط در یک مکان بیتی با هم اختلاف دارن. بیت اول هر دو 0 اما بیت دوم این 0 بیت دوم این 1. مثلا الان 0 رو با 1 نگاه کنی تو مکان اول با هم اختلاف دارن. بین این دوتا یال بکشیم؟ نه، اشتباه، چون مکان اول این 0 مکان اول این 1 مکان دوم این 0 مکان دوم این 1 یعنی در 2 مکان با هم اختلاف دارن. باید در یک مکان با هم اختلاف داشته باشن، پس یال نمیکشی. این هم Q3 هستش. 2 به توان 3 8 تا رأس داره و 3 ضرب در 2 به توان 2 یعنی 12 تا یال داره. 12 تا یال رو اگه نگاه کنی مثلا 0 یک یالی داره با 0 1 به خاطری که توی مکان سوم اینها با هم اختلاف دارن.
مثلا الان بین این دوتا یال نمیتونم بکشم. مکان اول این صفر این یکه، مکان دوم این یکه، این صفره و توی دو مکان با هم اختلاف دارن. این هم میشه چی؟ مکعب n بعدی. گراف منتظم چیه؟ گراف منتظم هم گراف ساده‌ای که درجه همه رأساش یکسانه. گراف دی منتظم گرافیه که درجه همه رأساش دیه. الان این شکل رو شما نگاه کن، این یک گراف 4 منتظمه، چون درجه هر کدوم از این رأساش رو نگاه بکنی برابر با چیه؟ 4. تعداد یالها رو هم اگه بخوای پیدا کنی تو گراف دی منتظم میگی که خب n تا رأس داره، درجه هر کدوم دیه، تقسیم بر 2، مجموع درجات تقسیم بر 2 میشه تعداد یالها. هر گراف کامل کائن هم یک گراف n-1 منتظمه. یعنی اگه من یک گرافی دارم با 5 رأس و کامل هست، چون درجه همه رأساش 4 میتونم به اون بگم گراف 4 منتظم. گراف دو قسمتی چی هستش؟ گراف دو قسمتی هم اگر در یک گراف ساده‌ای من بتونم مجموع رؤوس رو به دو زیر مجموعه جدا از هم تقسیم بکنم، به طوری که هر یال در گراف یک رأس از مجموعه اول رو به یک رأس از مجموعه دوم وصل کنه، میشه دو قسمتی. الان این شکل رو نگاه کن، یک گراف دو قسمتی هستش. ما مجموعه هایی که داریم 1 3 5 7 و یه مجموعه دیگه هم که سفید رنگ هستن 2 4 6 8. یعنی کل مجموع رؤوس رو من به این دو مجموعه تونستم تقسیم کنم و طوری که هر یالی رو در نظر بگیری. مثلا یاله میگه که یک رأس از مجموعه اول رو به یه رأس از مجموعه دوم داره وصل میکنه، الان 2 رو داره به 7 وصل میکنه. هر یالی رو که نگاه کنیم، مثلا الان این یاله 6 و 5 الان به این صورت، یعنی دو قسمتی. یعنی من تونستم مجموع رؤوس رو به دو قسمت تقسیم کنم طوری که هر یالی که دارم مشاهده میکنم یه سرش تو این مجموعه است، یه سرش تو این مجموعه. این هم الان یه گراف دو قسمتی هستش. باز الان همینطوری که داری مشاهده میکنی 1 3 5 7 رو ما داریم، همین گره‌های آبی رنگه و این گره‌های سفید رنگ هم اینجا داریم. مثلا الان 1 وصل به 2 به 6 به 4، 1 وصل به 2 به 4 و به 6. این شکل دو قسمت رو داره از هم جدا میکنه که از نظر بصری کارمون راحت تر بشه، دو قسمت رو ببینیم بهتر تفکیک شده. و اینجا یک شکل من دارم، میخوام ببینم این گرافه به نظر شما دو قسمتی هستش یا نه. میگم که این A و F و C و H رو اگر یه قسمت در نظر بگیرم A F C H، یه قسمت دیگه هم اونایی که باقی موندن B و D و E و G. این کار رو من میتونم، یعنی میتونم مجموع رؤوس رو به دو قسمت تقسیم کنم که هر یالی که داشته باشم یه سرش تو این مجموعه است، یه سرش هم تو این مجموعه. مثلا الان شما یال C و G رو نگاه کنی، این خاصیت رو داره. C توی این مجموعه هستش، G توی این مجموعه. پس به دو قسمت این رو ما تونستیم تقسیم کنیم. سعی کن یه شکلی بکشی که قشنگ دو قسمت رو نشون بده. مثال بعدی، به نظرتون این گراف دو قسمتی هستش یا نه؟ یه مقدار فکر کن، فیلمو نگه دار، ببین میتونی این کار رو انجام بدی. به نتیجه رسیدی بله دو قسمتی. اگر A و B و D رو یه قسمت در نظر بگیری، یعنی مجموعه یا رأساتو بیایی بگی که سه تاشون توی یه مجموعه باشن، بعد C و E و F و G هم توی یه قسمت دیگه در نظر بگیری، میبینی که الان دو قسمتی شده. و اینجا الان هر یالی که تو در نظر بگیری، مثلا این یاله یه قسمتش تو مجموعه اوله، یه قسمت تو مجموعه چیه؟ دومه. داریم که این اتفاق نیفتاده باشه؟ نه. پس ما میتونیم اینجا بگیم این گراف دو قسمتی هستش.